در ادامه بحث قسمت قبل در مورد اپتیموم لول، اون کاری رو که ما برای این پلتفرم با رنگ سبز انجام دادیم و برای پلتفرم قرمز همین بیوان هم انجام دادیم که نتیجه کار الان اینجا خدمتون توضیح میدم. مقادیر کاتوفیلی که ابتدا با توجه به ارتفاعات ما توی در واقع برای این پلتفرم محاسبه شده بود، این مقادیر بود: کات 132,000، فیل والیوم 22,000. فرض کنید که ما اینجا هم تصمیم گرفتیم که احجام کات رو بذاریم نسبت احجام کات به فیل تو این پلتفرم 1.5 باشه، که برنامه بعد از محاسباتش این اپتیموم لول چینجینگ رو 3/1 گذاشت به علاوه، یعنی 3 متر و 10 سانت تمام این ارتفاعات رو بالا برد. یه بار دیگه اون عمل گریدینگ رو انجام دادیم و مقادیر کاتوفیل به 69,000 در مقابل 38,000 رسید که ضریبش 1.83 بود. و دقت کنید تو بعضی حالتها وقتی که شما بعد از اینکه اون کار اپتیموم لول رو میکنین هنوز میبینید اون ضریب مد نظرتون نرسیده، میتونید یک بار دیگه همون کار رو انجام بدین که ما این کار رو برای بار دوم انجام دادیم. یه تصحیح دیگه، البته خب مقدار خیلی کمی، ولی باز دوباره نرم افزار انجام داد، ارتفاع 30 سانت اضافه کرد. حالا اگه دقت کنیم میبینید که نهایتا تو این پلتفرم احجام به این رسیده که مقادیر کات 63,000 و مقادیر فیل 41,000 و ضریبمون هم الان 1.54، همون 1.5 قابل قبوله. یعنی نرم افزار با این بحث اپتیموم لول این پلتفرم رو به گونه‌ای تغییر داد ارتفاعاتش رو، البته با رعایت نسبت ارتفاعاتی که ورتکس ها نسبت به همدیگه داشتن، در واقع لول رو به گونه‌ای بالا پایین برد که اون ضریب ما به دست بیاد. ما تو این قسمت بحث، در واقع تو این مرحله بحث تصریح مربوط به این پلتفرم ها رو هم تموم میکنیم و یه نکته دیگه یا یه بحث دیگه رو تو این قضیه پلتفرم ها از اینجا به بعد میخوایم توضیح بدیم و اونم اینه که من این مقادیر رو هم توی لایه به نام ریزالتس گذاشتم. اینم الان اینویزیبل میکنیم و مقادیر در واقع لایه های مربوط به فقط اینها مال کدوم لایه است که تا B1GE، بله، و B2، این B2 رو هم همینطور تا اینجا. ما خود پلتفرممون رو در نظر بگیریم و این نقاط هم فعلا روشن کنیم و این خط تراز توپوگرافیمون هم اینجا را داریم. البته فعلا با این خیلی کار نداریم. بحثی که الان ما میخوایم انجام بدیم اینه که خب یه پلتفرم ما احجامش رو حساب کردیم، اما فرض کنید که این پلتفرم، حالا پلتفرم ما در این لبه ما میخوایم به صورت یه مسیر این لبه رو مدل کنیم که بتونیم حالت خاکریز و خاکبرداری این، در واقع پاشنه خاکریز خاکبرداری این قسمت هم داشته باشیم، چون توی بحث تصحیح ما احجام توی خود این سطح پلتفرم رو در آوردیم، اما برای لبه در واقع توی این قسمت یا توی این قسمت ها ما حالت های از خاکریز خاکبرداری خواهیم داشت که میخوایم احجام این رو هم محاسبه کنیم. برای این کار با دستور PL اول من یه پلیلاین فرض کنید از این نقطه تا این نقطه میکشم. پس آبجکت اسنپ رو N میذارم و از همین نقطه که مثلا من درست تا اینجا و به این نقطه، و فرض کنید حالا یه دفعه از اون نقطه به این نقطه میزنیم. البته میتونیم از یه طرفی هم با خاطر که ما اینجا ارتفاع داریم رو پلتفرممون این نقاط رو کلیک بکنیم و مجددا اینجا و به این نقطه. البته دقت کنین که من توی این ترسیم این یه دونه رو نمیخوایم، ببخشید، اینو دکمه سمت راست ماوس رو زدم که دستور تموم بشه.
دقت کنید که توی ترسیمایی که من اینجا انجام دادم با آپگرید اسنپ اند تو تمام مراحل من کلید Alt رو روی کیبورد نگه می داشتم تا حالت alternate سلکشن باشه. حتما این گره های مربوط به این پلتفرم قرمز رنگمون انتخاب بشه. حالا اگه جایی احیانا دو تا خط رو هم دیگه هستن و حالا ممکنه خیلی خیلی فاصله کم باشه، البته من میتونستم لایه هایی که مورد نیاز نیست اونها رو هم آف کنیم. به هر حال ما یه پلتفرمی رو یا یه مسیری رو روی لبه این پلتفرم با دستور پولیلاین ترسیم کردیم. حالا من میتونم رنگ اون آبجکت رو هم برای اینکه کاملا مشخص باشه یه رنگ خاصی بذاریم. برای بدیم معنا این رنگ رو برای مثال رنگ این رنگ رو میذاریم که این مسیرمون هست. یه شماره گروه هم برای این آبجکتمون تعیین میکنم، یه شماره گروه منحصر به فرد، مثلا گروهش رو 3 میدم. اولین کاری که ما میخوایم انجام بدیم اینه که در طول این مسیرمون یه برداشت طولی عرضی از زمینمون، مدل زمینمون که در واقع این رویه هست، این رویه مثلث بندی شده انجام بده که برای این کار تو منوی Extract Profile and Sections میریم و اولا که شماره گروه رو اینجا 3 میکنیم. توی این مثال ما دیگه از حالت روت پولیلاین یا پولیلاین با اسپیشال افکت یا مشخصه روت استفاده نمی کنیم، با همون شماره گروه منحصر به فردی که این داره این کار رو انجام میدیم. نقطه شروعمون هم از end point اینجا کلیک میکنیم تا قرار بگیره و حالا این مقادیر هم میتونیم وارد کنیم و نقاط زمین. برای زمینم من فرض میکنم که در حالا حد فاصله 50 متر طرفین چپ و راست برامون برداشت کنه. اینو اوکی میزنم و توی این قسمت جنریشن هم که این پروفایل پوینت اینتروال 10 متر خوبه، چون ما فواصلمون شبکه ارتفاعیمون هم 10 متر 10 متر بود. برای تو میتونیم این عدد رو عوض کنیم ولی حالا 10 متر عدد مناسبیه. ما استارت میزنیم، اینم که در مورد ریپورت فایل کنسل میکنیم. این الان برامون در طول این لبه یه مسیری زمین طبیعی رو همراه با مقاطع ارزیش برداشت کرده که من میتونم الان تو این قسمت پروفایلر بیام و این شکل پروفیل توری رو هم اینجا برامون نمایش داده تو این قسمت. خب ما برای محاسبه احجام باید ارتفاعات خود این خط پروژه مربوط به این مسیر لبه رو بدیم که در واقع این ارتفاعات همون ارتفاعات پلتفرم ما هست. حالا ما دو کار میتونیم بکنیم، یا اینکه با دستور پی ادیت این ارتفاعات رو همراه با این کیلومترها یادداشت کنیم و اینا رو توی خود مود پروفایلر به صورت خط پروژه وارد کنیم، یا میتونیم همین ارتفاعات رو توی منوی تولز بریم تو قسمت روت اینترچنج دیزاین و بیایم توی پرسشنامه پراجکت لاینز اینجا ارتفاعات رو وارد کنیم به صورت دیستنس الیویشن. اما یک کار راحت‌تر دیگه هم تو نرم افزار هست و اونم اینه که ما میتونیم مثلا بخوایم که برنامه در طول این مسیر بازم برداشت انجام بده. منتها دو تا نکته هست. یکی این که اولا تو این حالت که قرار برداشت انجام بشه، این برداشت رو از روی این پلتفرم انجام بده، به جای اینکه از روی مدل زمین برداشت کنه از روی پلتفرم انجام بده. این برداشت رو همیشه دقت کنین که شما وقتی یه مسیری میذارین، یعنی مثلا فرض کنین الان یه مسیر رو ما تو حتی داخل یه پلتفرم میتونیم بذاریم و بگیم که نرم افزار در طول این مسیر برداشت طولی و عرضی بکنه از ارتفاعاتی که مربوط به این پلتفرمه. برای این کار خب ما میایم توی همین منوی Extract Profile and Sections یه بار دیگه این مسیر شماره 3 رو وارد میکنیم و
نقطه شروع که باز همین نقطه است. اول از همه این که توی این قسمت جنریشن این سرفیس مدل بیسیس رو که در حالت عادی تین سرفیسه که برای روی زمینه، حالا اگه مدل های دیگه از روی زمین باشه مثل روی کنتور، روی فرکتال، تو اینجا خواهد اومد به صورت کنتور سرفیس، فرکتال سرفیس. و اگه دقت کنیم میبینین که تمام پلتفرم هایی که ما توی این فایل پروژمون داشتیم، این پلتفرم ها با حالا اسمای مختلف اینا اینجا هستن که من الان اگه پلتفرم B1 رو یا B1 رو انتخاب کنم، در واقع یعنی میخوام برنامه بیاد برداشتش رو در طول در واقع در رابطه با از روی این پلتفرم در بیاره. تو این حالت ما دیگه نیازی نداریم که بخوایم 10 متر 10 متر حرکت کنیم. من این ندارم، الان یه عدد بزرگ میذارم، 1000 میذارم که ترجیحاً برنامه فقط سر این نقاط برامون برداشت کنه، یعنی دقیقاً نقاطی که من کلیک کردم و ارتفاعات مشخص اون پلتفرم رو در اون نقاط در بیاره. یه مورد دیگه هم که این هایت چنج، این رو هم عددش رو بالا میبرم. دقت کنین که همیشه در حین برداشت طولی عرضی فقط این اینتروال نیست، این مورد هایت چنج هم باعث میشه که در صورتی که تو حد فاصله برای مثال 10 متر 10 متر که داره حرکت میکنه، اگر اختلاف ارتفاع از این حدی که هست بیشتر بشه، در اون حالت هم حتی بین 10 متر هم نقطه براتون برداشت میکنه. این پس دو تا مشخصه ای که اینجا یکی پروفایل پوینتر عدد بالا دادم و یکی هم سرفیس مدل بیسیس و حالت پلتفرم B1 گذاشتم. منتها یه نکته بسیار مهم هست و اونم اینه که من اینجا نمیخوام برداشتی که میکنم تحت یک مسیر جدیدی مثلا مثل روت آیدی شماره 2 باشه. از طرفی اصلا نمیخوام که اینو به عنوان زمین برداشت کنه، بلکه میخوام به عنوان خط پروژه همین مسیر شماره 1 که الان زمینش رو برداشت کرده بودم اینو برام برداشت کنه. که برای این کار اینجا یه چک باکسی هست تحت نام، حتی این هورزونتال کروز هم الان بی‌معنی، البته کلا این قوس نداره ولی ما این رو هم میتونیم برداریم و اینجا یه چک باکسی هست تحت نام as project line IP points که اگه اینو من الان چک در واقع مارک کنم، اطلاعاتی که برداشت میشه تبدیل میشه به نقاط شکستگی خط پروژه برای همین مسیر شماره 1. الان اگه من استارت بکنم این برداشتش تموم شد. حالا اگه من تو مود پروفیل طولی و عرضی برم، شما میبینید که همین مسیر نقاط شکستگی، البته حالا اون زمینه، ولی این استار آبی رنگ رو که میبینید، یعنی زبدر آبی رنگ که مربوط به نقاط شکستگی خط پروژه است، دقت کنید میبینید که فقط روی همون نقاط مربوط به لبه ها، این لبه این پلتفرم رو حرکت کرده و نرم افزار تو اون برداشت رو انتقال داده توی همین به عنوان خط پروژه همین مسیر شماره 1.